خوبه. در مسیر اربعین هر سال تعداد زیادی گوشواره بین بچه‌ها پخش میکنیم. چرا؟ اینو البته من انجام ندادم، من خودم یه دوستامون انجام دادم و من باشون شریک شدم. اینه که از ما پذیرایی میکردن، این بچه‌ها رفتن فکر کنم یه 2-3 هزار بسته های گوشواره و دستبند و مثلا برای پسر بچه‌ها ماشین و اینو من خودم چند تاشو دادم و میدیدم که چقدر این بچه‌ها ذوق میکردن. آخه حالا چیزی هم نیست، یه گوشواره مثلا پلاستیکی هم که بهش میدی اینو نگاه میکرد تو دستش، میرفت به پدرش و مادرش نشون میداد. چرا گوشواره؟ یا رقیه یا رقیه یا رقیه. آخه تو این مسیر خیلی از گوشواره‌های دخترای امام حسین رو بردم. یه شخصی میخواست گوشواره‌ای که از نازدانه‌های ابی عبدالله یا نکت کربلا بودن داشت میکند اینو و گریه میکرد. گفت تو که داری گوشواره منو میدوزی چرا گریه میکنی؟ آخه اگه من ندوزم کسی دیگه میدوزه. ببخش آقا اگر اذیت کردم، ببخش آقا با هر کسی غیر از تو زبونم لا، اگر رفاقت کردم